با سلام و عرض ادب خدمت تمام داوطلبین شرکت در آزمون آیلتس. تو این ویدیو با هم نحوه نوشتن اوورویو برای تسک 1 رایتینگ آکادمیک آزمون آیلتس رو یاد میگیریم به همراه مثال‌های متفاوت. با من همراه باشید. خب همونطور که میدونید تسک 1 رایتینگ آکادمیک آزمون آیلتس تحلیل چارت، گراف، تیبل، پروسس یا مپ میتونه باشه که شامل 3 بخش اصلی هستش: Introduction، Overview و Body که در ویدیوهای مجزایی درباره نحوه نوشتن Introduction و Body قبلا صحبت کردیم و تو این ویدیو اختصاصا ما روی Overview کار میکنیم. در ابتدا Overview چیست؟ Overview خلاصه‌ای از نکات اصلی، دیدگاه کلی یا روند کلی، نکات مهم، تفاوت‌ها و مراحل اصلی یا همون stages در یک گراف، پروسس، چارت، مپ یا تیبل هست. Overview میتونه بلا فاصله بعد از پاراگراف introduction، یعنی در این قسمت بعد از introduction میتونه قرار بگیره، یا در انتهای رایتینگمون، یعنی بعد از بادی دوم. در اوورویو شما باید داده های مناسبی رو انتخاب بکنین و در واقع شما باید مهمترین نکات گراف رو در نگاه اول در نظر بگیرید و به هیچ وجه نظر شخصی خودتون رو یا جزئیات و اعداد و ارقام دقیق رو وارد نکنید، چون در بادیتون، بادی 1 و بادی 2، جملات نوشته شده در اوورویو رو بس میدید و راجع به جزئیات اونجا می نویسید. پس اوورویو همون روند کلی یا overall trend یا the main trend ما رو مشخص میکنه. خب پس overall trend ما هستش یا main purpose of the graph. Overview is a short description of a subject that gives the main idea without explaining the details. It is in fact overview of what the writer is going to talk about. The overview should look at the main trends, differences, or stages. Particularly in a comparative graph or comparative table, we might look for differences, important features, and overall trends. A short summary of main features. The overview should clearly state the main trend or most noticeable pieces of information from the graph or chart. You should not include details from the chart just yet. At first, you just need to describe what you can see in general. یعنی به طور کلی ما چی میبینیم. به هیچ وجه وارد جزئیات و ارقام و اعداد نمیشیم، چون قرار ما تو بادیمون اینها رو توضیح بدیم. خب یک بار دیگه با شکل ما ساختار اصلی رایتینگ تسک 1 آزمون آیلتس رو با هم دیگه میبینیم و ببینیم که اوورویو کجای این ساختار قرار داره. در ابتدا اینتروداکشن داریم که همون پارافریز سوال هستش که قبلا توضیح داده شده در موردش. Overview, write general overview of the main features که درست بعد از introduction قرار میگیره یا میتونه در انتهای رایتینگمون قرار بگیره. Body paragraph 1, write in detail about feature 1 in a logical way. Body paragraph 2, write in detail about feature 2 in a logical way که قبلا در مورد بادی 1 و بادی 2 هم در ویدیویی مجزا صحبت کردیم. یادمون باشه که اوورویو در بهبود نمره ما به شدت تاثیر بسزایی داره و در معیار نمره دهی آزمون آیلتس اوورویو 3 مرتبه ذکر شده، همونطور که می‌بینید برای بند 5 نمره 5، بند 6 نمره 6 و بند 7. برای گرفتن نمره 5 ما اوورویو ارائه دادیم، ولی اوورویو ما خیلی اوورویو دقیق و روشن و کلیری نیست و برای اوورویو که آوردیم خیلی سپورت اینفورمیشنی نداریم. So band 5 recounts detail mechanically with no clear overview. There may be no data to support the description. برای band 6
presents an overview with information appropriately selected. پس ما اینجا برای نمره 6 در واقع داده های مناسبی رو انتخاب کردیم و overviewمون تقریبا overview منطقی تری هستش. Band 7 presents a clear overview of main trends, differences or stages. و برای نمره به دست آوردن نمره 7 اوورویویی که داریم اوورویو بسیار روشن و گویا دقیق با ذکر روند کلی، تفاوت‌ها و اگر پروسس داریم مراحل هستش. خب به این توضیحات برای معیار نمره دهی آزمون آیلتس در قسمت اوورویو دقت بکنید. This means that to get at least a 5 برای گرفتن حداقل نمره 5 for task achievement در قسمت task achievement we must give some kind of overview. یه جورایی باید overview داشته باشیم. ممکنه overviewمون خیلی دقیق نباشه، ممکنه اطلاعاتی روشن و گویا به ما نده، اما حداقل باید یه overview کلی داشته باشیم که بتونیم نمره 5 بیاریم. If we do not give any overview اگر هیچ overview ارائه ندیم we will always get below a 5 نمره زیر 5 خواهیم گرفت. If we select the appropriate data to include in our overview, we get a score of 6. اگر اطلاعاتی که انتخاب می‌کنیم اطلاعات مناسبی باشه در overviewمون ما نمره 6 خواهیم گرفت. And if it is clear, we get 7 for this part of the exam. و اگر علاوه بر این که اطلاعات مناسبی انتخاب میکنیم اطلاعات کلیری باشه، اطلاعات روشن و گویایی باشه، نمره 7 یا 7 هم میتونیم بگیریم برای این قسمت آزمون که overview باشه. If you know how to select the appropriate data اگر بدونید که چطوری اطلاعات مناسب رو انتخاب بکنید and you practice writing a clear overview و overview کلیری داشته باشیم then you are likely to get the score you deserve in this section. حتما نمره‌ای که شایستگی اون رو دارید رو خواهید گرفت. حالا چطور overview بنویسیم؟ اول اینکه باید سعی کنیم جملات کامپلکس یا پیچیده و یا subordinate clause استفاده بکنیم و برای نوشتن overview باید به این نکته توجه داشته باشیم که آیا اگر نمودار داریم نه پروسس و مپ اگر نمودار داریم آیا نمودار ما نمودار داینامیک هستش یا نمودار پویا یا نمودار استاتیک یا نمودار ثابت. هنگامی که ما به نمودار داینامیک نگاه می‌کنیم باید به دنبال این اطلاعات باشیم. 1. داده ها از ابتدا تا انتها چه هستند؟ 2. آیا آنها به طور کلی بالا و پایین می‌روند یا نوسان می‌کنند؟ 3. هیچ تفاوت قابل توجهی از رفتار کلی دارند؟ 4. افزایش یا کاهش کلی افت و خیز دارند؟ So, what does the data do from the start to the finish? 2. Do they generally go up or down or do they fluctuate? 3. Any significant differences? And 4. Overall increase or decrease, peaks or lows? و هنگامی که ما نمودار استاتیک یا ثابت داریم باید به دنبال این اطلاعات باشیم. 1. بالاترین و پایین ترین مقادیر چیست؟ 2. قابل توجه ترین تفاوت ها شباهت ها چیست؟ و 3. آیا استثنای قابل توجهی وجود دارد؟ So, what are the highest or lowest values? What are the most noticeable differences? Any similarities? 3. Any significant exceptions? خب میرسیم به بخش ساختارها و واژگانی که ما باید در بخش overview استفاده بکنیم. معمولاً برای نوشتن overview ما باید از جملات کامپلکس استفاده کنیم، جملات پیچیده. جملات کامپلکس جملاتی هستند که از چندین کلاس تشکیل شدن و جملات ساده ای نیستن و در بخش نمره‌دهی بخش گرامر به این قضیه دقت میشه که آیا ما جملات کامپلکس استفاده کردیم یا نه صرفاً از جملات سیمپل و کوتاه استفاده شده. به این بخش دقت کنید. You should try and make a complex sentence by making a subordinate clause.
Complex sentences are sentences with more than one clause and they help increase our marks in the grammatical range part of the marking criteria. overview ما از 4 بخش تشکیل شده: cohesive devices, overview introduction, conjunction و trend and comparison language. cohesive devices چی هستش؟ cohesive devices مثل overall، یعنی در ابتدای overviewمون ما شروع میکنیم با استفاده از کلماتی مثل overview، in general و در ادامه میتونیم بگیم another interesting point is that، یا اگه میخوایم نکته ای رو اضافه کنیم میگیم additionally، furthermore، in addition. overview introduction که در واقع این overviewمون رو introduce میکنه. What stands out from the map is that it is clear from the graph that. باید از conjunction هم استفاده بکنیم. چه جور conjunction هایی؟ مثل while، conjunction هایی که معمولاً تضاد رو نشون میدن. while، although، even though، whereas در صورتی که despite علی رغم، و trend and comparison language زبان مقایسه. به این جملات دقت بکنید. It has undergone a significant transformation to become a heavily residential area with many new developments. It experienced a significant fall. The number of swimmers grew in similar proportion. Basketball witnessed a dramatic decline in popularity. It continued to rise. It experienced the opposite trend. These two countries purchased an equal number of air conditioning units. These are by far the fewest purchases. They are nowhere near as popular as. They consume not nearly as much energy as. It constitutes the majority of total output, while only a small minority is made up of. Bees must go through a cyclical progression of 6 stages to make honey. From the comparison, it can be seen that men earn more than women at most stages in life. پس از این جور جملات میتونیم استفاده کنیم، از این جور واژه ها و ساختارها میتونیم برای نوشتن overview استفاده بکنیم. خب شما میتونید برای نوشتن overviewتون از این جملات هم استفاده کنید. جملات متنوعی هستن، با هم میخونیم. The overall trend for the period is. Overall, it is obvious from the chart that the overall trend shown in the data is. It is clear that. It is clear from the graph that. In general, what stands out from the graph is that it can be seen that. It is interesting to note that, on the whole, the process consists of 6 main stages, which are done by hand rather than using automated processes. که از این جمله میتونید در نوشتن process استفاده بکنید. Overall, there are 11 stages in the process, beginning with and ending with، که این مرحله اول هستش و مرحله آخر که برای نوشتن process میتونید از این جمله استفاده کنید. دوباره From the comparison, it can be seen that men earn more than women at most stages in life. و میتونید از conjunction هایی مثل while، whereas، although، however هم استفاده بکنید. نحوه نوشتن overview. در ادامه چگونگی نوشتن overview در تسک 1 آزمون آکادمیک آیلتس رو روی چندین نمونه تیبل، گراف، چارت، پروسس و مپ توضیح میدم. با نمونه اول که یه تیبل هست شروع میکنیم. در ابتدا باید توضیحات مختصری از تیبلمون بدونیم. این بالا ما سوالمون رو داریم که هست The table below shows the results of surveys in 2000, 2005, 2010 about one university.
پس ما یه نظرسنجی داریم در سال 2000، 2005 و 2010 در یک دانشگاه. Summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparisons where relevant. پس این شد سوال ما. Write at least 150 words و میدونید که اسه تاسک یک رایتینگ آکادمیک 150 کلمه حداقل باید باشه. This is our table. این تیبلمون هستش. This is the title of the table. این تایتل تیبلمون هستش. Percentage of students giving good ratings for different aspects of a university. بس اینها به درصد هستش در واقع و ما نظرسنجی انجام شده در سال 2000، 2005 و 2010 در مورد اسپکت های مختلف، یعنی فیچر های مختلف و این هم درصدهایی هستش که ما داریم. خب اول باید بدونیم که تیبل ما شامل چه قسمت هایی هستش. Tables are rows and columns of words or numbers, and we must make comparisons of the data that we have got here. So this is our data. پس تیبل ها شامل rows یعنی در واقع ردیف and columns ستون هایی هستن که داخل این تیبل هم دیتا داریم که باید این دیتا رو با هم دیگه مقایسه بکنیم. And these are the headings و هر ستون، هر ردیف یک هدینگ داره. These are all headings. The headings tell us what data is in each column. خب فیچرهایی که اینجا داریم اینها اسپکتامون هستش. Teaching quality کیفیت تدریس، print resources, electronic resources, range of modules offered, buildings and teaching facilities که اینها هم درصدهای مختلف. پس این یه اطلاعات کلی ما در مورد این تیبل داریم. حالا ببینیم که چطوری میتونیم یک اوورویو برای این تیبلمون بنویسیم. آیا فقط ما میتونیم یک اوورویو بنویسیم یا اوورویو های مختلف میتونیم برای این تیبل بنویسیم؟ با من همراه باشید. خب برای تیبلی که من لحظاتی پیش در موردش صحبت کردم ما 4 اوورویو متفاوت میتونیم بنویسیم. همونطوری که میبینید ما هدینگ هامون رو داریم روی کالم ها و رو ها و دیتا که من رنگ های متفاوتی رو انتخاب کردم. روی 2 فیچر اینجا تمرکز شده برای اوورویو اولمون، روی فیچر print resources و range of modules که با رنگ های سبز و قرمز مشخص شدن. print resources در سال 2000 87% رضایت داشتن، در سال 2005 89% و 2010 88%. یعنی در تمام این 3 سال بالاترین رضایت رو داشته و همیشه بالا بوده. این که از سال 2000 تا سال 2010 روند افزایشی داشته، خب 1% افزایش داشته، ولی از سال 2005 تا 2010 افزایشی نداشته. صرفاً ما این فیچر رو انتخاب کردیم برای اوورویو اولمون به خاطر اینکه در تمام این 3 سال در واقع آمار رضایت بالا بوده. بنابراین ما میگیم the most outstanding feature، یعنی بارزترین فیچرمون فیچر print resources هست که همیشه آمار بالایی داشته و در مقابلش پایین ترین درصدها رو range of modules offered گرفته که همونطور که میبینید با رنگ قرمز مشخص شده و در سال 2000 32% رضایت بوده، 2005 30% و در سال 2010 27%. پس در واقع در تمام این 3 سال ما آمار پایینی داشتیم نسبت به سایر فیچرها. همونطوری که می‌بینید range of modules offered همیشه درصدهای پایینی رو به خودش اختصاص داده در تمام این 3 سال. پس بنابراین ما میگیم was rated as the lowest. خب اوورویویی که برای این 2 مورد در نظر گرفته شده به این صورت هستش: Overall, the most outstanding feature is print resources because it got the highest percentage in all 3 years, whilst range of modules offered was rated as the lowest in 2000, 2005 and 2010. پس همینطوری که میبینید
اوورویومون دوباره داره به این نکته تاکید میکنه که outstanding فیچرمون در واقع فیچر پرینت ریسورسز بوده، به خاطر اینکه همیشه highest percentages داشته، یعنی بالاترین درصدها رو داشته در 3 سال، و whilst در حالی که range of modules offered همیشه جزو پایین ترین ها بوده، هم در سال 2000 هم 2005 و هم 2010. پس در واقع این اوورویو روی پایین ترین ها و بالاترین ها تاکید داشته. بریم ببینیم اوورویو بعدی به چه صورت. با اوورویو دوممون شروع می‌کنیم. در ابتدا هدینگ ها رو داریم و دیتا دوباره از رنگ های متفاوتی انتخاب شده. رنگ سبز، رنگ آبی و رنگ قرمز. رنگ سبز نشون دهنده روند افزایشی هستش از سال 2000 تا 2010 و رنگ قرمز نشون دهنده کاهش. رنگ آبی هم در واقع تغییر خاصی رو ما نداشتیم، یعنی یکسان مونده 77% در تمامی این 3 سال. تمرکز ما روی اوورویو دوم روی سال 2010 هستش و تمام این فیچرها روند افزایشی داشتن، یعنی هم تیچینگ کوالیتی 69% شده نسبت به سال 2000 که 4% افزایش داشته، پرینت ریسورسز از 87% رسیده به 88%. سال 2005 رو در نظر نگیرید، ما از 2000 تا یعنی در طی این 10 سال روند افزایشی داشته. الکترونیک ریسورسز هم همینطور از 45% رسیده به 88% که خیلی چشمگیر هستش این افزایش. و بیلدینگ اند تیچینگ فسیلیتیز تغییری نداشته ولی در واقع خب بالا هستش، یعنی ما 4 فیچرمون روند افزایشی داشتن یا ثابت موندن. تنها فیچری که روند کاهشی داشته range of modules offered هستش که در سال 2010 پایین تر هست. بنابراین همونطوری که میبینید من روی جدول نوشتم teaching quality higher ratings in 2010, print resources higher ratings in 2010, electronic resources higher ratings in 2010. برای range of modules offered نوشتم lower rating in 2010 و برای building and teaching facilities no change. خب میریم با هم اوورویو دوم رو بخونیم. Overall, it is clear that the percentage of students who gave good ratings to 5 different aspects of the university were comparatively higher in 2010. یعنی میگه تمام این فیچرها، اسپکت‌ها بالاتر بودن در سال 2010 than previous years از سالهای قبلی with the exception با استثنای with the exception of the range of modules offered by university. یعنی تنها فیچری که کاهش داشته range of modules بوده. اوورویو سوم ما دوباره تمرکزمون روی روند افزایشی بعضی از فیچرها خواهد بود، ولی این بار دید ما با اوورویو دوم کمی متفاوت هست و روی نکته دیگه‌ای هم تمرکز می‌کنیم، یعنی یک کمی ریزتر میشیم روی این روند افزایشی. همونطور که می‌بینید روی تیبل من از رنگ‌های متفاوتی استفاده کردم ولی از 2 رنگ سبز استفاده کردم، یعنی برای تیچینگ کوالیتی و پرینت ریسورسز سبزی که انتخاب شده متفاوت هست از رنگی که برای الکترونیک ریسورسز انتخاب کردم، به خاطر اینکه در تیچینگ کوالیتی ما روند افزایشیمون از سال 2000 تا 2010 بسیار جزئیه، یعنی 65% رضایت داشتیم در سال 2010، 69% فقط 4% و پرینت ریسورسز 87% رسیده به 88% که فقط 1% بوده. بنابراین در تیبل نوشتم سلایت رایز، یعنی افزایشش جزئی بوده. ولی سبزی که انتخاب شده برای الکترونیک ریسورسز متفاوت هست به خاطر اینکه افزایشی که ما از سال 2000 تا 2010 داشتیم بسیار چشمگیره، یعنی تقریبا 2 برابر شده. ما در واقع 45% داشتیم در سال 2000، در سال 2010 رسیده به 88%. بنابراین تمرکز خاصی روی این نکته شده و برای رنج آف ماجولز هم که کاهش داشتیم. خب اوورویو ما میگه overall there is slight rise، افزایش جزئی in teaching quality and print resources while در حالی که اینجا ما میخوایم یه تضادی داشته باشیم electronic resources receive the greatest feedback، بالاترین فیدبک رو داشته and build and range of modules offered received a slight drop. بنابراین تمرکز خاصی داشتیم روی electronic resources.
در اوورویو 4 تمرکز ما روی یک فیچر که روند افزایشی چشمگیر از سال 2000 تا 2010 داشته و روی یک فیچری که فقط تنها فیچری که در واقع روی تیبلمون روند کاهشی داشته. همه فیچرها سفید هستن، تنها فیچری که ما دادیم که با رنگ سبز مشخص شده و افزایشش چشمگیر بوده، یعنی از سال 2000 تا 2005 افزایش داشته و از سال 2005 تا 2010 هم افزایش داشته و این افزایش در واقع 2 برابر بوده و روند کاهشی هم در range of modules offered از سال 2000 تا 2005 2% کاهش و از سال 2005 تا 2010 در واقع 3% کاهش داشته. در واقع رضایت افرادی که در این رأی گیری شرکت کردن کاهش پیدا کردن. خب overview ما به این صورت هست. Overall what stands out، چیزی که بسیار بارزه is that the satisfaction rate، حس رضایت، میزان رضایت in the electronic resources، در فیچر electronic resources has increased during these years، در طی این سالها 2000 تا 2005 و 2005 تا 2010 افزایش داشته، افزایش چشمگیری داشته، while در حالی که the range of modules offered declined، در حالی که range of modules offered در واقع کاهش داشته. پس تمرکز ما فقط روی این 2 فیچر هستش در این overview. در ادامه تمرکز ما روی مپ خواهد بود. چطور میتونیم برای تسک 1 آزمون آیلتس قسمت رایتینگ، اگر 2 تا مپ داده شد و تغییرات این 2 تا مپ رو از ما خواستن که در موردش بنویسیم، چطور میتونیم قسمت overview رو برای این تسک بنویسیم. In overview, we talk generally about the main changes that have occurred between the 2 maps. پس باید باز هم در مورد تغییرات اصلی که بین مپ A و مپ B ما داریم، مپی که مثلا در سال 2005 از یک شهر گرفته شده و مپی که در سال 2020 گرفته شده، تغییراتی که در این 2 تا مپ ایجاد شده رو ما باید بنویسیم. ولی در اوورویو ما باید تغییرات اصلی رو روش تمرکز بکنیم، یعنی از واژه‌های خیلی کلی استفاده کنیم. برای مثال اگر منطقه ما منطقه مسکونی بوده و تبدیل به منطقه تجاری شده، باید اینو تو اوورویو به صورت کلی بیاریم و بعد در مورد جزئیات اون در بادی 1 و بادی 2 میتونیم صحبت بکنیم. یا برفرض اگر منطقه اینداستریال بوده ولی الان تبدیل شده به یک منطقه مسکونی، درخت اضافه شده، چه میدونم امکانات خاصی در اون اضافه شده، این رو به صورت کلی در اوورویو ما ذکر میکنیم. Below are 15 examples of general statements about changes in maps. اینجا من 15 تا مثال برای شما آوردم، 15 تا در واقع اوورویو برای مپ آوردم، از منابع مختلف استفاده شده که میتونیم با هم اونا رو تحلیل بکنیم و خیلی میتونن اینها به ما کمک بکنن برای اینکه خودمون بتونیم اوورویو مناسبی برای مپمون بنویسیم. Overall, there were a number of notable changes to the buildings and amenities of this area. خب به چه معنا هستش این اوورویو؟ یعنی در واقع تغییرات قابل توجهی در ساختمان ها و در واقع نیازهای اساسی یا امکانات اساسی این منطقه اتفاق افتاده، چون amenities means basic things that people need such as heat and running water، یعنی چیزهای اساسی که افراد نیاز دارن مثل آب، برق، گرمایش و غیره. خب پس اینجا ما روی کلمه notable changes to the buildings and amenities، یعنی روی این عبارت تمرکز خاصی شده و به صورت کلی ما این رو بیان کردیم. The Central Business District، ما این جمله هستیم، The Central Business District، منطقه تجاری، منطقه در واقع تجاری بیزنسی was completely modernized during the time period.
کاملا مدرن شده. یعنی باز هم یک جمله خیلی کلی. حالا اینکه چه تغییراتی اتفاق افتاده برای اینکه این مدرنیزه شدن اتفاق بیفته رو ما توی بادی پاراگراف می‌بینیم. به صورت کلی میگیم مادرنایز شده. From 1995 to 2000 the city center saw a spectacular developments. پس توسعه پیدا کرده. Generally speaking, the changes illustrate the extension گسترش پیدا کرده and improvement و توسعه پیدا کرده of its facilities امکاناتش during the 10-year period. این قسمت هم به نظر من خیلی مهم هستش. همین که ما سال رو بیان بکنیم یا دوره‌ای که داریم رو، یعنی اگر دورمون 5 سال است 20 سال است میتونیم بگیم during the 10-year period یا from this to this. خب the village changed considerably over the time period. هم که روستامون تغییر قابل توجهی داشته. The 35-year period saw changes to the road layout and to the residential منطقه مسکونیش recreational and commercial facilities امکانات تجاری و در واقع سرگرمیاشون خیلی همه اینا تغییراتی داشته در 35 سال. During the 10-year period the industrial area was totally transformed. منطقه صنعتی کاملا تغییر پیدا کرده. There was considerable development of the settlement over these years and it was gradually transformed from a small rural village into a largely residential area. خب اینم که مشخصه. منطقه‌ای که داشتیم روستایی بوده و ظاهراً تبدیل شده به این منطقه مسکونی، حالا نسبتاً شهری شده. Over the past 20 years, the residential area was totally reconstructed. پس باره کلاً این ساخته شده. حالا تخریب کردن ساختمان‌های قدیمی رو و دوباره ساختن. There have been several changes, the most noticeable being the increases in accommodation, the elimination of the fishing industry and the introduction of sport facilities. و همونطور که میبینید این در واقع بعضی از این اوورویو ها خیلی کامل تر هستش و بعضیشون خیلی مختصر اشاره شده. خب من ترجیحم این هستش که آدم بتونه اوورویو بهتر و کامل تری مثل حالا این مورد و این مورد بنویسه. Over the time period, the old docks were totally redeveloped. Dock به چه معنا؟ Dock is a place in a port where ships are loaded, unloaded, or repaired. Overall, the village developed substantially from a holiday settlement to a permanent town. پس از این مرکزی که برای تعطیلات درست شده بود، تعطیلات در واقع مردم می‌اومدن تعطیلاتشون اونجا می‌گذروندن، تبدیل شده به یه شهر دائمی. Over the 30-year period ببینید چقدر کامل هستش در طی 30 سال. Similarly, infrastructure زیر ساختاشون and amenities increased. در واقع نیازهای اساسیشون مثل تامین آبشون، گرمایش و غیره همه خیلی افزایش بهبود پیدا کرده. Along with the town's capacity to provide for tourists. و الان گنجایش اینه که میزبان توریست ها هم باشه رو در واقع داره. هم شهری شده، سکونی شده، هم میتونن میزبان توریست ها بشن. قسمت بعدی. Between 1995 and 2000, the old houses were rebuilt. Overall, the town became a much bigger residential area with more shops. و در نهایت, over the period, the area witnessed dramatic change. میگه این قسمت شاهد تغییرات اساسی بودش. خب با سمپل اول شروع می‌کنیم. اول سوال رو با هم دیگه می‌خونیم. Plan A below shows a health center in 2005. Plan B shows the same place in the present day. پس این سالها مهم هستش. ما پلن A مون برای سال 2005 هستش، این بازه زمانی، و پلن B مون برای the present day، یعنی برای الان هستش.
و این نقشه هم نقشه یه health center، یعنی مرکز سلامت. Summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparisons where relevant. پس قراره در مورد major changes ما صحبت کنیم، تغییرات اساسی که بین این دوتا نقشه میبینیم و همچنین در مورد و با هم دیگه این دوتا نقشه رو مقایسه کنیم. خب یک کم تمرکز کنیم روی نقشه ها. اول نقشه A که در سال 2005 گرفته شده، همونطور که میبینید، حالا یه نگاه کلی که ما بکنیم میبینیم که این ساختمون، یعنی در واقع مرکز سلامت، گسترش بیشتری پیدا کرده، یعنی بزرگتر شده. خب تمرکزمون روی نقشه A باشه. سال 2005 کار پارکینگ رو میبینیم که اون پایین هستش و 12 تا سپیس، 12 تا در واقع قسمت پارک داره. گاردن که در شمال نقشه هستش. انترنس، ورودی نزدیک کار پارک هستش و CR1, CR2 و CR3 رو داریم که اینها در واقع کانسالتینگ روم، اتاق مشاوره هستن. آفیس و ریسپشن دسک رو میبینیم، میز پذیرش رو میبینیم و صندلی هایی که نزدیک CR3 و آفیس هستن و در بالا فیزیوتراپی روم رو میبینیم، اتاق فیزیوتراپی رو میبینیم و نقشه ساده‌ای هستش نسبت به نقشه پرزنت، نقشه B. خب در نقشه B اول اینکه کار پارک میبینیم تعداد اسپیسش بیشتر شده، از 12 تا ما به 30 تا رسیده و انترنس، قسمت ورودی، تغییر پیدا کرده. البته قرار نیست ما اینها رو در اوورویو تمام این جزئیات رو بنویسیم. من در موردش صحبت میکنم به خاطر اینکه ما میخوایم به صورت کلی بگیم، در یکی دو جمله، 3 جمله میخوایم بگیم که این تغییرات شامل چی هستش. خب CR1 رو داریم، CR2, CR3 و CR4، پس یه اتاق مشاوره اضافه شده. Children's play area، اتاق بازی بچه ها اضافه شده. ریسپشن دسک تغییر پیدا کرده جاش، آفیس همونجا مونده، منتها ظاهرا یه مقدار کوچیک‌تر شده. ماینر اپریشن رومز، اتاق جراحی اضافه شده و فیزیوتراپی روم که در واقع همونجا هست و گاردن هم همینطور تغییری پیدا نکرده. پس چیزی که ما به صورت کلی میبینیم این هستش که اتاق‌های اضافه شده، مجهزتر شده این مرکز سلامت و هر جوره که نگاه بکنیم امکانات بیشتری پیدا کرده، هم امکانات حرفه‌ای، هم امکاناتی که برای کسایی که میخوان مراجعه بکنن به این مرکز در واقع توسعه پیدا کرده. خب 4 نمونه، 3 نمونه فکر میکنم overview هستش که ما با هم دیگه میخونیم. Overall there have been massive changes to the health center. پس دوباره می‌بینیم تغییرات اساسی داریم. Over the period given. The period given یا میتونیم دقیقاً اشاره کنیم. The center has already been enlarged. مرکز بزرگتر شده همونطور که گفتم. And its layout has also been changed to meet the demand. پس هم امکاناتی هم اضافه شده برای مراجعه کنندگانی که احتمالاً مراجعه کنندگان بیشتری ما داریم، پس بنابراین باید پارکینگ اسپیس بیشتری داشته باشیم و امکانات بیشتری هم فراهم بکنیم. پس می‌بینید به صورت کلی گفت این مرکز بزرگتر شده، تغییرات اساسی پیدا کرده و توسعه پیدا کرده در واقع. Overview دوم. Overall the health center increased its area and facilities and some of the rooms lose its space. پس دوباره میگه فضای بزرگتری رو ما اختصاص دادیم و امکانات بهتری رو داریم، امکانات بیشتری رو داریم و همونطور که میبینید دوباره ما تمرکزمون روی تغییرات اساسی هستش، وارد جزئیات نشدیم. Overview سوم. It is noticeable that facilities and transport service have gone through development and construction in both the interior and exterior of the center. به نظر من overview سوم overview بسیار کامل و جامعی هستش و در واقع تمام جنبه‌های این نقشه رو در نظر گرفته. همونطوری که می‌بینید میگه که facilities، هم فسیلیتی بهتری ما داریم، هم ترانسپورت سرویسمون بهتره به خاطر اینکه پارکینگ اسپیسمون بیشتر شده فضاش و it has have gone through development. پس هم توسعه پیدا کردن، هم construction یعنی اضافه شده یه قسمت‌هایی ساختن، یه قسمت‌هایی رو این بود هم در فضای اینتریور هم اکستریور، یعنی
هم در داخل ساختمون تغییراتی ایجاد شده و هم در خارج از ساختمون. این 3 نمونه اوورویویی که ما برای این نقشه داشتیم. میریم سراغ سامپل شماره 2. خب با نقشه دوم شروع میکنیم. سامپل 2. من تعداد اوورویو بیشتری برای این نقشه در نظر گرفتم. خب اول روی سوال متمرکز بشیم. The maps below show the center of a small town called Islip. خب پس این مرکز شهری هستش به نام اسلپ. فقط این مرکز شهر هستش، کل شهر نه. As it is now and plans for its development. پس در واقع نقشه بالایی حال حاضر رو نشون میده و نقشه پایینی نقشه هستش که در آینده در نظر گرفته شده برای این شهر و چه توسعه‌ای این شهر پیدا خواهد کرد. یعنی نقشه هستش که الان در واقعیت وجود نداره. Summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparisons where relevant. پس قرار هستش که دوباره مقایسه انجام بدیم و تغییرات اساسی رو در موردش صحبت بکنیم. خب بریم سراغ نقشه ها. نقشه حال حاضر اسلیپ تاون سنتر، همونطور که میبینید بالا کانتری ساید رو ما داریم، احتمالاً منطقه سرسبزی هستش که یه تعداد شاپس داریم در پایین، بعد مین رود و دوباره شاپس داریم، هاوزینگ، پارک، سکول و دوباره هاوزینگ. نقشه بسیار سیمپلی هستش. پس اگه بخوایم دسته‌بندی کنیم ساختمون هایی که اینجا داریم، ساختمان های سکونی هستش، مسکونی هستش، یه سری مغازه داریم، یه جاده داریم و پارک و مدرسه. نقشه بسیار ساده ایه. اما نقشه‌ای که برای آینده، برنامه‌ای که برای آینده برای این مرکز در نظر گرفته شده، اولا که اتوبانی که شما میبینید دوال کاریج وی خیلی گسترش پیدا کرده. قبلا یه مین رود داشتیم، جاده اصلی داشتیم، ولی این اتوبان سرتاسر این مرکز رو پوشش میده. قسمت دوم باس استیشن، امکانات ترانسپورتیشن، یعنی امکانات در واقع رفت آمد فراهم شده، حمل و نقل عمومی، باس استیشن داریم و شاپینگ سنتر. یه شاپینگ سنتر مغازه به صورت مجزا نیستن، یه مرکز خرید هستش. کار پارک، پس این امکانات در واقع اضافه شده. با استیشن، کار پارک، امکانات حمل و نقل و پدستریان اونلی. بین شاپینگ سنتر و اون مغازه هایی که هستش ما قسمت پدستریان اونلی، یعنی اینجا در واقع عابر پیاده میتونه راه بره، احتمالاً مغازه ها رو نگاه بکنه و حالا. و در پایین ما در بالا سمت راست نیو هاوزینگ، ساختمان‌های مسکونی ایجاد شده و که دسترسی هم به اتوبان هستش هم به مراکز خرید. و در پایین هم ما هاوزینگ داریم و نیو هاوزینگ و پارک در واقع جاش مونده، یه مقدار کوچیک‌تر شده. هاوزینگ دوباره پایین جاده ما داریم سمت جنوب و مدرسه هم که در واقع جای خودش هستش. پس قسمت هایی که اضافه شده، شاپینگ سنتر اضافه شده، باس استیشن، کار پارک، هم مناطق مسکونی بیشتر شدن، هم در واقع اون اتوبانی که ما داریم گسترده تر شده، هم امکاناتی مثل کار پارک و باس استیشن، امکانات حمل و نقل اضافه شده در نقشه که برای آینده در نظر گرفته شده. خب ما تو اوورویومون احتمالاً تمرکزمون روی این خواهد بود که توسعه پیدا کرده شهر، توسعه پیدا خواهد کرد شهر در آینده و البته امکانات بیشتری اضافه شده، امکانات حمل و نقلی، جاده بهتری شده و غیره. خب بریم این چند نمونه اوورویو رو با هم بخونیم. اوورویو اول، اوورویو بسیار کاملی هستش. It is clear that the principal change to the town will be the construction of the ring road around the center. Various other developments with regard to shops and housing will accompany the building of this road. پس اولا که فراموش نکنید که ما باید حتما زمان آینده استفاده کنیم، به خاطر اینکه داریم در مورد نقشه‌ای صحبت می‌کنیم که در آینده ما این اتفاقها توش میفته. پس در تمام این اوورویو ما ویل خواهیم داشت. خب میگه construction of a ring.
road. پس ساخت یه جاده رینگ مانند around the center and various other developments. توسعه، قسمت های دیگه هم توسعه پیدا خواهند کرد، مثل shops and housing. shops and housing رو داشتیم قبلا، منتها توسعه پیدا می‌کردن. will accompany the building of the road. تمرکز مستقیم روی باس استیشن و کار پارک نشده. حالا میشد اون رو هم ما اشاره بکنیم که transportation، چه میدونم transportation facilities هم بهتر شدن، اضافه شدن در واقع. خب overview دوم خیلی مختصر هستش. overall it is readily apparent that there will be a lot of new facilities in the future. میگه امکانات بیشتری در آینده خواهد بود. overview سوم it is clear that the main road as well as the school and the park will remain largely unchanged. پس این قسمت ها road، school و پارک تغییری، مین رو البته تغییری پیدا نمی کنن، سر جاشون هستن در واقع. و however، وقتی however رو میاریم میخوایم در مورد تناقضی صحبت کنیم، تغییری صحبت کنیم. The transport infrastructure will be considerably upgrade. میگه transportation، این مد نظر من این بود که ما بگیم در واقع زیرساختای ترانسپورتیشنی ایجاد شده. بنابراین این overview یه مقدار شاید کامل تری هم باشه. Transport infrastructure will be considerably upgrade, most notably و قابل توجه تر از همه اینها with the addition of a dual carriageway اضافه شده، در واقع اون اتوبانی که رینگ مانند هستش، and a range of new buildings و ساختمون های جدید هم اضافه شده. overview چهارم overall it is clear from the maps that some pedestrianization is planned for shopping and housing area while a new road for vehicles is planned to frame this area. این همه این tغییرات رو مد نظر گرفته. و overview بعدی overall the town center is to be brought up to date with the construction of some modern facilities and modern housing. پس به صورت کلی امکانات رو گفته، امکاناتی مثل مغازه ها، شاپینگ سنتر، رود، حالا transportation facilities، اینا همه رو اومده گفته facilities and more housing. و overview آخر overall it is clear that the development plan of the Islip town would serve its residents the best. این هم نوع دیگری از overview هست که خلاقانه است، که میگه در واقع همه چیز به نفع ساکنین اون شهر هستش که کمک میکنه که در واقع وضعیت بهتری داشته باشن، امکانات بیشتری در اختیارشون باشه. خب میرسیم به نحوه نوشتن overview برای پروسس. یعنی اگر سوال رایتینگ تسک 1 آزمون آکادمیک از نوع پروسس بود، چطور میتونیم براش overview بنویسیم؟ اول به چند نکته ما باید توجه بکنیم. اینکه سوال‌های پروسس معمولاً یکی از چالشی ترین نوع سوال هاست، به خاطر اینکه ما معمولاً اطلاعات خاصی در مورد اون پروسه نداریم. حالا ممکنه سوال ما پروسه تولید یک چیز باشه، یا نحوه ساخت این چیزی باشه، یا اینکه در مورد لایف سایکل یه موجودی صحبت بشه. ما معمولاً در مورد اینجور چیزا ممکنه اطلاعات خاصی نداشته باشیم و کسی که طراح سوال هست و کسی که داره رایتینگ شما رو تصمیم میکنه هم از این موضوع آگاه هست، چون ما قرار نیست در مورد همه موضوعات دنیا اطلاعات داشته باشیم و اینکه اونها خیلی خوب میدونن که ما 20 دقیقه بیشتر نداریم و اینکه موضوع نسبتاً تخصصی هستش. بنابراین از شما انتظار نمیره که جواب بسیار کامل و تخصصی بنویسید. تنها شما باید مین فیچرز رو بنویسید، معمولاً چند مورد از ممکنه مثلا اجزا یا قطعات، یا اگر مرحله بسیار تخصصی باشه ممکنه اسمش رو در خود سوال در زیر شکل بنویسن برامون. ولی این که ما بخوایم به صورت تخصصی بهش بپردازیم، نه، همچین چیزی رو سوال از ما نمیخواد. تنها ما باید مین فیچرز رو برداریم و به صورت کلی نحوه نوشتن پروسس رو اگر بدونیم، به ویژه حالا در این ویدیو که من میخوام روی اوورویو فوکس بکنم، این میتونه به ما کمک بکنه. پس میریم سراغ
سراغ این پاراگرافی که من براتون نوشتم. One of the most challenging things about these questions is having to write about something you have never seen or heard of before. Don't worry, try to remember two things. First, the examiner knows that you have probably never seen this process before. پس کسی که اگزامینر هست میدونه که شما امکان داره که در مورد این پروسس اطلاعات خاصی نداشته باشین، یعنی این پروسس رو قبلا ندیده باشین. And you have only 20 minutes to write about it. و فقط 20 دقیقه فرصت دارید. They do not expect a perfect answer. از شما انتظار نمیره که پاسخی بسیار کامل بنویسید. Just pick out the main features. فقط ویژگی های اصلی رو بردارین and report them accurately. Second, you can quickly understand any process by asking yourself these questions. پس میگه برای فهمیدن پروسس یه سری سوال هستش که همیشه باید از خودتون بپرسید. Number one, where does the process start and where does it end? پس اگر یه پروسه داشتین، حالا بذارید من یه تصویری بهتون نشون بدم. مثلا پروسه‌ای به این شکل داشتین، باید بدونین که از کجا این پروسه شروع میشه. حالا اینجا نقطه شروع ما هستش و در کجا به اتمام میرسه. یعنی نقطه شروع و نقطه اتمام بر ما مهم هستش. پس میریم دوباره بالا. Where does the process start and where does it end? How many stages are there? میگه در چند مرحله این پروسه هستش. پس باید بنویسیم آیا در 8 مرحله است، 8 stages, 9 stages, how many processes, how many stages. Is there a man-made process or natural? آیا ساخته بشره یا اینکه natural هستش، به صورت طبیعی هستش. Is it a cyclical in a circle؟ آیا به صورت دایره وار هستش یا به صورت خطیه، linear process. Are there any materials that need to be added to the process؟ آیا متریالی هستش که نیاز داشته باشیم که به اون پروسه اضافه بکنیم؟ What is produced؟ در نهایت اون چیزی که تولید میشه از این پروسس چی هستش؟ And what does each stage of the process do؟ در هر مرحله چه اتفاقی میفته؟ What are the relationships between each stage؟ چه رابطه‌ای بین هر مرحله وجود داره؟ و در انتها the processes you will be asked to write about in the IELTS test will not be very complicated. پس خیلی پیچیده نیست، یا اگر به نظر پیچیده میرسه شما نباید خیلی پیچیده در موردش بنویسید. And you should be able to easily answer all of the questions about. و میگه در مورد هر پروسه‌ای چه به نظر پیچیده بیاد چه به نظر سمپل بیاد باید بتونید این 8 سوال رو پاسخ بدید. When you do this, you will completely understand what is happening and you will be able to start writing your answer. خب در مورد اینکه چه زمانی باید یعنی what tense should we use، چه زمانی باید استفاده بشه، چه ساختاری باید استفاده بشه، به صورت کلی در overview use the present simple to describe processes. The agent یعنی کننده کار is not usually mentioned. ما به صورت مستقیم معمولا نمیگیم که برفرض فلان کارگر این کار رو انجام داده unless a task is performed by a particular person، مگر اینکه صرفاً اون کار، اون پروسه توسط یک نفر، 2 نفر انجام بشه که اونجا معمولاً این نوع سوال رو ما نداریم و به صورت پسیو باید در موردش صحبت بکنیم در مورد پروسمون. When it comes to processes we must have stage language و نوع زبانی که ما داریم زبان استیج باید باشه. خب different types of process questions، انواع مختلف سوال پروسسی. There are generally 2 different types of process question, natural and man-made. پس همونطور که قبلا گفتم ممکنه سوالمون در مورد پروسه natural باشه، طبیعی باشه یا man-made. Natural processes include things like life cycle، چرخه زندگی مثلا یه butterfly یا frog یا pregnancy
یعنی در واقع حاملگی. The water cycle or how cows produce milk. Okay? You might also be asked to describe a man-made process. پس اینها natural بودن. Butterfly frog, pregnancy, water cycle, cow's milk. These are natural processes. But on the other hand, we have man-made processes. و اینها man-made process ها توسط انسان این کار انجام میشه. You might also be asked to describe a man-made process. مثل چی؟ Like how coffee, tea, beer or wine are made. قهوه چطوری درست میشه؟ چای، آب جو، شراب، اینها چطوری تولید میشن؟ How cement or bricks are produced. سیمان و آجر چطوری تولید میشه؟ Or how an ATM or the internet works. ماشین ATM یا اینترنت چطور کار میکنه؟ پس اینها میشن man-made. It does not matter if it is man-made or a natural process. The same skills and system we use to answer process questions are the same for both. پس اون سیستم، نحوه پاسخگویی به سوال پروسس در هر دوی اینها تقریباً یکی هستش. خب حالا به صورت اختصاصی ما وارد اوورویو میشیم، یعنی چطوری میتونیم اوورویو مناسب برای پروسس بنویسیم. یعنی ما جنرال اینفورمیشن داریم، یه بک‌گراند نالجی داریم در مورد پروسس و حالا چطوری میتونیم اوورویو مناسبی برای در واقع پروسمون بنویسیم. You can consider listing the first and the last stage. پس اولین و آخرین مرحله بر ما مهمه. This could include how many stages, what happens. ببینید باید معمولاً ما قید میکنیم که در چند مرحله این پروسه اتفاق میفته. What happens at the start or end. پس دوباره ببینید در ابتدا و انتها چه اتفاقی میفته تا اون تولید ما اتفاق بیفته. Another option, گزینه دیگه‌مون still particularly if you are looking at more of a man-made process is to consider listing or comparing the amount of equipment used. پس یه جایی اگر man-made process داشتیم ما معمولاً در مورد میزان یا مقدار اکویپمنتی که استفاده شده، تعداد اکویپمنتمون که در واقع استفاده شده، همه اینها رو ما مد نظر میگیریم اگر man-made باشه. Or consider the number of elements, okay, or ingredients. تعداد مواد لازم یا المنت هایی که داریم رو بیان میکنیم that go into a particular cake or recipe. اگر کیک و رسیپی داشتیم or something like that. It's a little bit harder with processes, but do not just try to make sure you're introducing some comparisons or listing the overall number of stages. در این قسمت من تقریباً 13-14 مورد overview از پروسه های مختلف انتخاب کردم و با هم میریم که اونها رو بخونیم تا به صورت کلی دستمون بیاد که چه جور جملاتی ما باید استفاده کنیم. There are 8 main stages which consist of tying bamboo sticks together to form the frame of the lantern, followed by the cutting and pasting of colored paper, which is used to decorate it. پس ببینید ما تعداد مراحل رو قید کردیم و در ادامه tying bamboo sticks together این مرحله اول و مرحله آخر رو آوردیم. یعنی یک جور اوورویو، یک نوعی از اوورویو این هستش که ما میایم تعداد مراحل رو میگیم و اولین و آخرین مرحله رو قید میکنیم. حالا ممکنه اون یا بیایم مراحل رو دسته‌بندی کنیم، مثلا 2 گروه بکنیم. حالا در ادامه ما داریم 2 گروه مرحله بکنیم، مرحله کارخانه‌ای و مرحله چه میدونم مرحله‌ای که در فارم یا مزرعه ما اتفاق افتاده. یعنی وقتی میخواستیم محصول رو برداریم بعد حالا بارگیری بکنیم و از این قبیل مراحل. در واقع میتونیم چند دسته اوورویو ما داریم. این بستگی به ما داره که میخوایم کدومش رو انتخاب بکنیم. پس تعداد مراحل آورده شده، مرحله اول و مرحله آخر. خب number 2. The process consists of 6 main stages. دوباره اینجا تعداد مراحل آورده شده.
which are done by hand rather than using automated processes. خب ایشون اومده تعداد مراحل رو آورده، ولی این بار به جای این که بیاد مرحله اول و مرحله آخر رو انتخاب بکنه، اومده گفته این مراحل با دست انجام میشن به جای اینکه با ماشین انجام بشن یا automated process باشن. یعنی این تقریبا میشه گفتش که اومده به این صورت دسته بندی کرده. Number 3, overall there are 8 stages in the process. دوباره تعداد مراحل. Starting with cows grazing on the grass, to the milk processed at the dairy, to the sale of dairy products in the supermarket and shops. پس مرحله اول آورده شده، مرحله آخر و ممکنه مثلا در مرحله سوم یا چهارم یه مرحله مهمی بوده که اومده مثلا از یه دسته‌بندی کسی که این اوورویو رو نوشته انجام داده تو ذهنش که مثلا این مراحل رو توی دسته گذاشته، این مراحل دوم رو در دسته دیگه گذاشته و اون وسط احساس کرده این پلی هستش بین این دو مرحله، بین این دو گروه و اون رو اومده اینجا آورده. Number 4, clearly this is a complex process. این نظرش رو اینجا اومده داره. همونطوری که بالا ما اینجا نظر رو داشتیم by hand، ایشون هم نظرش رو برده. This is a complex process that requires a range of equipment and machinery. همونطوری که بالا من خدمتتون گفتم، میتونیم اگر man made باشه در مورد equipment و machinery صحبت بکنیم. A range of requires a range of machinery and equipment. خب اینجا تعداد دقیق نگفته که این تعداد مثلا هستن، این تعداد تجهیزات ما لازم داریم. گفته a range of equipment and machinery and at some stages skilled workers. و کارگران حرفه‌ای هم نیاز داریم. خب overall there are 11 stages. دوباره تعداد مراحل in the process beginning with، پس مرحله آغازین with the milling of the malted barley and ending with packaging the beer. پس مرحله ابتدایی و مرحله انتهایی رو آورد دوباره. The process begins with the honey bees building a hive and then finishes when the honey is ready to be collected. اینجا تعداد مراحل رو نگفته، گرچه به نظر من گفته میشد بهتر بود، فقط مرحله ابتدایی و انتهایی آورده شده. The equipment consists، خب دوباره اومدیم man made، اینجا natural داشتیم، اینجا man made داریم. The equipment consists of، پس گفتیم اگر man made داشتیم بیایم در مورد equipmentمون صحبت کنیم، بیایم در مورد ingredient و مواد تشکیل دهندمون صحبت بکنیم، یا در مورد مشینری بیایم صحبت بکنیم، کارگرایی که در اون مرحله در واقع استفاده میشن. The equipment consists of a large tank, boxes and pipes that would be able to fit into a garage-sized room. Number 8, the reactor contains uranium fuel elements which are surrounded by graphite moderators and topped by large tubes for loading fuel elements and boron control rods. The whole reactor is contained in a pressure vessel surrounded by a concrete shield. ببینید اومده در مورد تجهیزات دوباره صحبت کرده. خب در اوورویو بعدی overall limestone در واقع سنگ آهک and clay pass through 4 stages. پس دوباره در مورد تعداد مراحل before being bagged ready for use، قبل از اینکه بسته‌بندی بشن ready for use as cement به عنوان سیمان which then accounts for 15% of four materials used to produce concrete برای تولید بتون. While the process of making cement uses a number of tools. پس داره مقایسه میکنه و اینجا داره میگه که اینجا ما در مورد ابزارمون داره صحبت میکنه. And the production of concrete requires only a concrete mixer. پس در مورد material، در مورد equipment، تعداد مراحل صحبت شده. Number 10,
The main ingredients consist of طرز تهیه غذا fresh salmon, peas and sauce with sliced potatoes and they are prepared separately. پس دوباره man made داریم. اومدیم در مورد یه طرز تهیه غذا صحبت میکنیم. مواد مهمی که استفاده میشه که سامن هستش، پیز، ساس، سلایس پوتیتو اومده اینجا آورده شده در این overview. Number 11. Overall, there are 3 main stages تعداد مراحل. Delineated in the process, commencing یعنی starting دوباره نقطه شروعی و پایانی. Commencing with producing eggs in an upper river and ending with the growth of mature salmon. درست شد؟ از تخم تا رسیدن به ماهی بالغ. Number 12. It is clear that there are 5 stages تعداد مراحل in the production of cement, beginning with the input of the raw materials and ending with bags of the finished product. پس شروع و پایان. To produce concrete, 4 different materials are mixed together. و همون پروسه با یه overview دیگه. Overall, it is clear that the first process is systematic and complex. اومده با هم مقایسه کرده. Whereas خب از این conjunction برای مقایسه استفاده شده. The second is relatively less simple in nature. پس اینجا اومدیم تقریبا فکت آوردیم. اینجا یه مقدار اپینینمون رو اومدیم اضافه کردیم به این overview. 2 جور overview داریم در اینجا. Number 13. As can be seen clearly, the process is distributed into the clay and night stages. دوباره نظرمون رو آوردیم. Day and night. نظر که در واقع دسته‌بندی اینجا شده. بهتر بگیم حالا من اشتباه کردم. دسته‌بندی شده به 2 گروه مراحل که در روز اتفاق میفته و مراحلی که در شب. The process commences. حالا شروع و پایان. Commences with the water flowing from a river into a high level reservoir and ends with the transmission of electricity to the general grid. پس اینجا مراحل رو به 2 دسته تقسیم کردیم و شروع و به جای اینکه بگیم تعداد مراحل رو بیاریم اینجا اومدیم دسته بندی کردیم و همون پروسه با یه overview دیگه. Overall, the picture displays that the station works back and forth in a cycle using the river water both at night and in the daytime. And the principal work of producing electricity is done by the reversible turbines in the power station. پس در مورد تجهیزات اینجا بیشتر صحبت شده. Number 14. خب این آخرین موردمون هستش. منتها برای یک پروسه 3 جور overview آورده شده. Overall, it is clear that there are 8 stages in the linear process. پس گفتیم ممکنه پروسمون لینیر باشه، خطی باشه. Commencing, starting with storing flour in silos and ending with labeling and sealing cups. نقطه شروعی و پایانی. Overall, the process consists of 8 stages. ببخشید در واقع این دوتا یکی بوده. البته یه مقدار تفاوت جزئی با هم دارن. یه لحظه من اشتباه کردم. Commencing with the storing the flour in the storage cellars and ending with the packaging of the final product. می‌بینید خیلی تغییر جزئی دارن. Overall, this is a multi-stage process. در واقع نظرشون رو یا دسته‌بندی انجام شده یا نظرشون رو آوردن. That begins with شروعمون with taking flour as the raw source and ends with packaging and labeling of instant noodles. خب حالا چه overview شامل در واقع 4 بخش اصلی هستش. من این overview البته قسمت مقایسه‌ای که ما بر فرض 2 جور پروسه رو داریم با هم مقایسه می‌کنیم. من این مثال رو از اینترنت انتخاب کردم به خاطر اینکه با رنگ‌ها مجزا شده بخش‌های مختلف overview و این هم میتونه بهتون کمک بکنه. خب language for overview. process overview. خب همونطوری که میبینید اگر این رنگ ها کد بندی تو ذهنتون باشه
این اوورال رنگ قرمز، اینجا قرمز و اینجا هم قرمز داریم. آبی، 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 سبز، سبز، سبز و پرپل داریم، ارغوانی داریم، اینجا هم همینطور. خب حالا این رنگ بندی ها چی هستن؟ overall میشه cohesive device. پس حتما باید overview ما cohesive device داشته باشه. It is clear that میشه overview introduction. It is clear that bees must go through a cyclical progression of 6 stages. ما به این میگیم comparison stage language. یعنی اگر در واقع اینجور زبان وقتی استفاده میشه که ما مراحلمون رو تبدیل به 2 گروه کردیم یا اینکه 2 تا پروسه مختلف آورده شده و از ما خواسته شده که اینها رو با هم مقایسه کنیم. اونجا هستش که زبان comparison نیاز داریم. همونطوری که اینجا میبینیم و در ادامه consist of 5 steps. پس میگه اونجا 6 stages در حالی که whereas که conjunction استفاده شده. Whereas the honey production process consists of 5 steps. میگه در حالی که اینجا ما 5 مرحله داریم، در قسمت پروسس بعدیمون 6 مرحله داریم. یعنی اینها با هم متفاوتن. پس شامل 4 قسمت هستش اینجور پروسه مقایسه‌ای. شامل cohesive devices, overview, introduction, conjunction and comparison or stage language. خب در ادامه میریم سراغ 2 تا مثال. ما میخوایم این مثال ها رو با هم دیگه تحلیل بکنیم، بشکافیم، جمله به جمله اوورویو مختلف رو روش بررسی بکنیم و جزئی تر وارد اوورویو برای پروسس بشیم. خب با نمونه اول شروع میکنیم. پروسه‌ای که میبینید قراره در موردش 4 تا اوورویو متفاوت رو با هم دیگه بررسی کنیم. اول سوال رو با هم میخونیم. The diagram below show how leather goods are produced. پس چطوری کالاهای ساخته شده از چرم، یعنی کالاهای چرمی چطوری تولید میشن. Summarize the information by selecting and reporting the main features. پس قراره که در مورد main features بنویسیم و اگر نیاز بود comparison انجام بدیم. Write at least 150 words. 20 دقیقه بیشتر فرصت نداریم. در مورد کل این پروسه بنویسیم introduction, overview و body 1 و 2 و مجموع 150 کلمه که البته ما در این ویدیو فقط تمرکزمون روی overview هستش. خب پروسمون رو ببینیم با هم دیگه. A method of producing leather goods. روش تولید کالاهای چرمی. در ابتدا animal skin drying، بعد کامی رو میبینیم که در واقع داره اینا رو انتقال میده به factory، سپس washing، soaking، flattening، again soaking، after that polishing، دوباره کامیون رو داریم، after that factory and finally we have got leather goods. خب اوورویو ما میتونه همونطوری که قبلا توضیح دادم تعداد مراحل رو ما در موردش صحبت بکنیم، مرحله اول و مرحله آخر رو تمرکز خاص بکنیم یا گروه بندی کنیم این مراحل رو و تاکید خاصی، مثلا اگر مرحله اون وسط ها بود که مرحله مهمی بود اون رو بیایم قید بکنیم، یا نظر حالا میتونیم در مورد یه نظر شخصی هم بدیم که این مراحل سختی هستن یا در مورد مثلا اکویپمنتش صحبت بکنیم. حالا ببینیم که این نمونه ها روی کدوم مورد بیشتر تمرکز داشتن. خب مثال اول اوورویو شماره 1. Overall there are 11 steps in this process. It begins or starts with drying of animal skin and finishes or ends with various final goods made of leather. پس خیلی ساده اومده تعداد مراحل رو نوشتم، مرحله آغازین و مرحله انتهایی رو اومده اینجا ذکر کرده. Overview شماره 2. Overall the process is quite simple. نظرش رو اومده اینجا داده، به جای اینکه تعداد مراحل رو بنویسن has numerous stages. به صورت کلی گفته مراحل زیادی داره. From drying of animal skin and ending with manufacturing of different leather products. پس اومده در واقع مرحله ابتدایی و مرحله انتهایی رو گفته. تقریبا شبیه شماره 1 بود.
overview سوم overall it is a man-made process. اومده دستبندی که من قبلا هم خدمتون گفتم man-made داریم و natural. اومده گفته این man-made هستش which has 7 steps. خب اینجا در واقع تو ذهنش تبدیل به 7 مرحله کرده. تو overview قبلی 11 stages، اما اینجا گفته خب 7 steps. beginning مرحله ابتدایی و انتهایی، beginning with drying animal skin and ending with manufacturing final leather products. Despite being mostly done by machinery. اومده در مورد تجهیزات هم صحبت کرده و گفته بیشتر این مراحل توسط ماشینالات انجام میشه. done by machinery it is a lengthy process. در واقع نظرش هم گفته، حالا اون بالا گفته بود simple process، اینجا گفته lengthy process، مراحل خیلی طول میکشن. and number 4 overall there are 10 stages. حالا اینو تبدیل به 10 مرحله کرده تو ذهنش in this procedure starting from drying the skin and finishing with producing leather items such as bags or shoes. خب overview برای سمپل دوم. اول با هم دیگه سوال رو میخونیم. You should spend about 20 minutes on this task. The diagram illustrates the process that is used to manufacture bricks for the building industry. پس میگه شکل هایی که میبینید پروسه تولید آجر رو نشون میده برای صنعت ساخت و ساز. Summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparisons where relevant. پس میگه اطلاعاتی که داده شده رو به وسیله انتخاب موارد اصلی یا فیچرهای اصلی خلاصه بکنید و اگر مقایسه هم لازم بود مقایسه رو انجام بدید هر جایی که لازم و مربوط بود. خب به این پروسه نگاه بکنیم. از شکل اول بالا سمت چپ در ابتدا خاک رس کلی میشه خاک رس برای ساخت آجر از زمین استخراج میشه توسط یه دیگر و پس از آن برای اینکه مناسب سازی بشه خاک کلوخه های بزرگ و مواد نباتی و دانه های درشت جدا بشن از نوار نقاله رولر و متال گرید برای سرند کردن استفاده می کنیم که خاک رسی یکسان و یک دست داشته باشیم. بعد از اون سند و واتر همونطور که میبینید بالا نوشته سند پلاس واتر اضافه میشه به خاک رسمون و یا میتونیم اینا رو داخل قالب بذاریم که میشه مالد یا میتونیم اینها رو تو وایر کاتر بذاریم و اینها رو کات بکنیم که آجر شکل قالبی مانند برامون درست بشه. بعد از اون این باید خشک بشه. توی دراینگ آون میذاریم به مدت 24 تا 48 ساعت و بعد از اون وارد کیلن یعنی در واقع این کوره هایی که با دمای بالا هستن در دمای 200 تا 980 درجه دمای تقریبا مادرت هست میذاریم که این آجرها خوش بشن حرارت داده میشه و بعد دمای بالاتر 870 تا 1300 و پس از اون وارد کولینگ چمبر میشه اونجا میذاریم که خنک بشه به مدت 48 تا 72 ساعت و بعد هم پکیجینگ صورت میگیره. اینا بسته بندی میشن و توسط کامیون حالا اینا تحویل داده میشن. پس این شد پروسه ما. خب برای نوشتن اوورویو اینجا 4-5 مورد اوورویو آوردیم برای این پروسس. ما دوباره تعداد مراحل حتما باید قید بشه. مرحله اول رو مرحله آخر رو میتونیم حتما قید بکنیم یا اینکه اگر مرحله مهمی در اون در وسط کار هستش میتونیم اون رو هم توی اوورویومون بیاریم یا اینکه مراحل رو دسته‌بندی بکنیم یا اینکه در مورد اکویپمنت صحبت بکنیم و نظر شخصیمون رو هم اگر دوست داشتیم میتونیم بگیم که مثلا این مراحل پیچیده‌ای هستش، مراحل زمانبری هست و غیره. خب اولین موردی که داریم فقط یک نکته رو توجه داشته باشین که برای همچین پروسه‌ای که خیلی پروسه ترتمیز و شسته رفته‌ای هستش اوورویو هایی که من اینجا انتخاب کردم اوورویو هایی هستش که در واقع تاکید شده روی تعداد مراحل و مرحله آغازین و مرحله انتهایی.
و وردینگ متفاوتی داره، یعنی از کلمات و ساختارهای متفاوتی استفاده شده. با هم دیگه میخونیم. Overall, there are 7 main stages in the process, beginning with the excavation of clay and ending with the delivering stage. پس 7 مرحله میگه وجود داره و با در واقع استخراج خاک رس از زمین شروع میشه این مراحل و در انتها تحویل داده میشه آجرها. Number 2, overall the process consists of 7 stages, beginning with the digging of clay and ending up with the delivery. Number 3, overall there are 7 processes in the production of brick, starting with the digging of clay and ending with the delivery of bricks. Number 4, overall the process consists of 7 stages, beginning with digging up the clay and ending with the final product's delivery. Number 5, overall, there are 7 stages in the process, beginning with the digging of the clay and culminating in delivery. با نمونه بعدی شروع میکنیم. نمونه بعدی بار چارت هستش که میخوایم با هم دیگه اوورویو های مربوط به این بار چارت رو بررسی بکنیم. ابتدا با سوال شروع میکنیم. The bar chart below shows the percentage of unemployed graduates. این بار چارت در واقع آمار یا درصد فارغ التحصیلان بیکار رو نشون میده. Aged 20 to 24 بین سنین 20 تا 24 سال in one European country توی کشور اروپایی over a 2-year period در مدت 2 سال. Summarize the information by selecting and reporting the main features and making comparisons where relevant. خب به بارچارت نگاه میکنیم. Graduate، اول تایتل رو با هم دیگه میخونیم. Graduate unemployment by gender 2008 and 2009. پس آمار بیکاران که فارغ التحصیل شدن از دانشگاه به تفکیک جنسیتی در سال 2008 و 2009. خب همونطور که میبینیم 5% رو ما داریم، 10%، 15%، 20%، 25%. به تفکیک رنگی که داریم ما من داریم و ومن، در واقع خانوم ها رو با رنگ مشکی میبینیم و آقایون رو با رنگ آبی. خب January 2008، ژانویه 2008، اپریل 2008، جولای 2008، اکتبر 2008 و دوباره همین ماه ها رو برای سال 2009 هم داریم. خب 2 جور اوورویو ما میتونیم برای این بار چارت بنویسیم. همونطور که میبینیم همیشه خانم ها پایین تر از آقایون بودن، یعنی آمار فارغ التحصیلان بیکار خانوم پایین تر از آقایون بوده در هر 2 سال، یعنی در سال 2008 و 2009 این اتفاق در واقع یکسان هستش. همه خانوم ها همونطور که میبینید آمارشون نسبت به آقایون پایین تره. در سال مثلا ژانویه 2008 رو ببینید خانوم ها پایین ترن، اپریل همینطور در ماه های بعدی. میتونیم با یک دید این مدلی بریم جلو. دید دوم این هستش که ما بیایم 2008 رو، یعنی سال 2008 رو بیایم با 2009 مقایسه بکنیم. در واقع سال 2008 آمار بیکاران کمتر از 2009 هستش به صورت کلی اگر بخوایم با هم دیگه مقایسه کنیم. پس یه دیدم میتونه این باشه. با هم دیگه میریم سراغ overview ها. Overview number 1. Overall, it is apparent that male graduates had a higher unemployment rate than female graduates over the time frame, and the highest figures was observed in the latter stage for both the sexes. پس این اوورویو باز داره تاکید میکنه که میگه در واقع آمار بیکاران فارغ التحصیلان بیکار آقا بالاتر از خانم ها هستش. اوورویو دوم مشابه اوورویو اول هستش ولی کلماتی که استفاده شده متفاوته. Generally, the percentage of unemployed male graduates tended to be higher than that of jobless female graduates during the duration of the survey. پس دوباره تاکید میکنه که آمار آقایون بیکار بالاتر از بانوان بیکار هستش. Overview سوم. Generally speaking, graduates unemployment rose
for both groups from 2008, July 2008 and April 2009, all other figures rose. خب پس این تفکیک سالی هستش که میگه سال 2009 آمار بیکارین بیشتر از سال 2008 بوده. overview چهارم. Overall, more males than females faced to the unemployment situation over the examined period, and more strikingly, there was a rapid upward trend in the percentage of both unemployed male and female school leavers. و overview آخر. In general, it is apparent that male graduates had a higher unemployment rate than female graduates over the time frame.